سلام بیننده ارجمند، اخبار آزادی از استودیوی رادیو آزادی از شهر پراگ تقدیم شما می شود. امروز چهارشنبه 22 سپتامبر. حالا مرور میکنیم به سرخطی موضوعهای برنامه امروز. عفو زندانیان در تاجیکستان شروع شد. 10,000 محبوس از پس پنجره آزاد می شوند. مهلت حبس 6,000 دیگر کم خواهد شد. پس از جنگ 20 ساله امریکا نیروهایش را از افغانستان بیرون کشید. تقدیر زندان گوانتانامو چی می شود؟ یکی از مردانی که مردم زیادی در عکس و ویدیوهای کاخ رئیس جمهور در کابل دیدند در گوانتانامو زندانی بود. از کندن هیکل ولادیمیر لنین در شهر دوشنبه 30 سال سپری شد. مردم درباره برکندن آن مجسمه چی می دانند؟ هم تلویزیون نشون داده بودن که هم گلای آدم اومدن، هم کشیدن رموندنش در زمین بالاش بعد سیمبل زدن. در تاجیکستان اجرای قانون عفو محکوم شدگان شروع شد. صدها نفر را در چند روز گذشته از زندانهای ولایت ختلان آزاد کردند. قانون عفو هنوز 9 سپتامبر به اجرا درآمد و باید در دوام 2 ماه آینده پوره اجرا شود. در نظر است که در این مدت بیش از 10,000 نفر از زندان و بازداشتگاه ها رها شوند و جزای قریب 6,000 کسی دیگر کمتر شود. جزئیات این موضوع در گزارش همکارانم نگاره فضل‌الدین و مولا رجب یوسفی. گروه اول محبوسان بر اساس قانون عفو روز 22 سپتامبر از زندان ناحیه یاوان و زندان زنان نارک آزاد شدند. یک مسئول حکومت ناحیه یاوان بر رده آزادی گفت که یک روز پیش 605 نفر را از زندان رها کردند. یک محبوس زندان زنان نارک نیز بر رده آزادی گفت روز 21 سپتامبر آنها را او و 10 زن دیگر را بر اساس قانون عفو آزاد کرده به شهر دوشنبه آورده به دست نزدیکانشان سپاریدند. مسئولان زندان شهر باختر مرکز ولایت ختلان هم گفتند روز گذشته چند نفر از محبوسان را آزاد کردند، اما شماره آنها دقیق نیست. در سر ریاست اجرای جزای جنایتی یا اداره زندان‌های وزارت عدلیه به خبرنگاری رادیو آزادی گفتند تا 2 روز آینده آزاد کردن زندانیان از محبس معروف به یکم سویتسکی دوشنبه هم آغاز می شود. بر اساس قانون عفو زنان، شخصان نابالغ، مردان از 55 ساله بالا، معیوبان گروه‌های یکم، دوم، سوم، شخصان دارای گرفتاری بیماری‌های وزنین، افرادی که مکافات دولتی دارند و شخصان خارجی از ادای جزا آزاد کرده می شوند، ولی در این میان آنهایی که جرم‌های سنگین صادر کردند از جمله خیانت به دولت و یا با زورآوری غصب نمودن حاکمیت شامل قانون عفو نخواهند شد. بسیاری از کاربران رادیوی آزادی پرسیدند که آنهایی که با ماده 307 محکوم شدند آیا شامل قانون عفو خواهند شد یا نه. پاسخ این است که شخصانی که با ماده 307 قسم 2 و 307 علاوه 1 زندانی شدند مهلت جزایشان بیش از 20 سال است، از آن 4 سال کم کرده می شود. اگر جزا از 20 سال کم باشد پس 3 سال آن کم کرده می شود. آن نفرانی که با ماده 307 علاوه 2، 3، 4 محکوم شدند فقط 1 سال آنها کم کرده می شود. شخصانی هم که از روی ماده 189 یا برانگیختن کینه عداوت ملی و مذهبی به زندان رفتند بر اساس قانون عفو 1 سال از حکمشان کم کرده می شود. قانون درباره عفو روز 6 سپتامبر از سوی مجلس نمایندگان قبول شد. عبدالفتاح شریفزاده از سخنگوی پرزیدنت تاجیکستان روز 22 سپتامبر بر رادیو آزادی گفت رئیس جمهور روز 8 سپتامبر زیر این قانون امضا گذاشته، آن روز 9 سپتامبر نشر و همین طور به اجرا درآمده است. قانون درباره عفو که بخشیده به 30 سالگی استقلالیت قبول شد در عموم بیش از 16,000 نفر را در بر میگیرد. از اینها بیش از 10,000 نفر از زندان و بازداشتگاه ها آزاد شده، حکم قریب 6,000 نفر دیگر کم کرده می شود. مولا رجب یوسفی، نگاره فضل‌الدین، آزادی دوشنبه. با بیرون کشیدن نیروهای خود از افغانستان در روز 31 آگوست امریکا به درازترین جنگ خود در خارجه را پایان داد، ولی چند مشکل دیگر از این جنگ هنوز باقی مانده است. از جمله تقدیر نامعلوم گمانبران به تروریسم که در بازداشتگاه گوانتانامو نگاه داشته می شوند. در این بازداشتگاه چند شهروند تاجیکستان هم بودند. همکارم طاهری سفر گزارش می دهد. ماه ینور سال 2002 چند ماه بعد از حمله های 11 سپتامبر اولین گمانبران به تروریسم را از افغانستان و دیگر گوشه‌های جهان به گوانتانامو آوردند. ضرور بود این افراد در جای مخفی نگه داشته و پرسیده شوند و در زمان مناسب برای عملهای تروریستی جزا بگیرند.
زندان در جزیره گوانتاناموی کوبا جایگیر است و به همین سبب به گفته پژوهشگر کریس گریتی به مفتشان امکان داده است در استفاده از اصولهای بازپرسی آزادتر باشند. زندانیان آنجا تحت حمایت قانون‌های آمریکا نیستند. با وجود قانون‌های زیادی بین‌المللی درباره مقام اسیران جنگ، آمریکا بازداشت شدگان را جنگجویان دشمن می‌نامد. رئیس جمهوری سابق باراک اوباما که به جای جورج بوش آمد وعده داد بازداشت‌های جنجالی را می‌بندد، اما در 8 سال رهبریش نتوانست. اکنون جو بایدن به بررسی این مسئله پرداخته است و عزم دارد تا پایان حکومتداریش آن را بندد. حقوقدانان میگویند بایدن عین مانعه‌هایی را پیش رو دارد که اوباما داشت. حالا برای بستن گوانتانامو چند مانع وجود دارد، از جمله برای محاکمه به امریکا آوردن زندانیان. مسئله دیگر به کشورهای دیگر بردن آنها است. باید این مانعها برداشته شوند. مخالفت جمهوری خواهان در کنگره مانع دیگری اصلی است، میگوید دیپلمات سابق امریکایی میتیو ها. با قول او تنقید از شیوه خروج بی‌بندوبار از افغانستان بایدن را مجبور میکند خود را در برابر تروریسم ضعیف نشان ندهد، به خصوص بعد از که چندی از بندیان سابق گوانتانامو اعضای حکومت طالبان شدند. با اندیشه من تنقید زیادی بایدن برای سقوط فلاکتبار حکومت افغانستان، صحنه‌های فرودگاه کابل و تمام اینها سبب می‌شوند که جو بایدن در هر گونه تصمیم گیری‌های آینده‌اش درباره این جنگ‌ها بیشتر سختگیر و محافظه‌کار باشد، از جمله در مسئله گوانتانامو. یکی از مردانی که مردم زیاد در عکس و ویدیوهای کاخ رئیس جمهور در کابل دیدند، در گوانتانامو زندانی بود. در گوانتانامو حالا فقط 39 نفر باقی ماندند و چندی از آنها را پس از 20 سال حمله های 11 سپتامبر به امریکا حالا محاکمه می کنند. از برکندن هیکل ولادیمیر لنین، اساسگذار دولت شوروی در مرکز شهر دوشنبه 30 سال سپری شد. این واقعه به گفته برخی از تحلیلگران آغازی به دو گروه تقسیم شدن جامعه تاجیکستان و زمینه برای جنگ شهروندی بود. برچیدن مجسمه لنین که به گفته طرفداران حزب کمونیست به شیوه خشن صورت گرفت، خشم یک گروه جامعه را به میان آورد. کمونیست های تاجیکستان نیروهای دموکراتی و اسلامی را به کندن هیکل داعیه خود عیبدار کردند. همکارم مولا رجب یوسفی دیروز در جای هیکل لنین بود و از ساکنان پرسید که درباره آن حادثه ها چی می‌دانند. 30 سال پیش روزهای 21 و 22 سپتامبر سال 1991 اینجا مرکز دوشنبه چنین آرام نبود، بلکه یک هیاهو و تلاطم در اینجا برای کندن هیکل لنین اساسگذار دولت شوروی میرفت. حادثه که روند سیاسی را در تاجیکستان صاحب استقلال تغییر داد. کمونیست های تاجیکستان باور دارند که کندن هیکل داهی آنها کار دست نیروهای اسلامی و دموکراتی بود، ولی فعالان دموکراتی آن وقت دست داشتن در این حادثه را رد کرده آن را دسیسه گفته بودند. هرچی بود این حادثه در حیات سیاسی تاجیکستان یک چرخش کلی به میان آورد. برخی از چهره‌های شناخته آن وقت از جمله قدردین اسلانوف رئیس شورای عالی تاجیکستان که در زیر اعلامیه استقلالیت امضاش گذاشته شده است، سر خود را در این حادثه به باد دادند. و حالا میرویم از مردم بپرسیم که بعد از 30 سال از آن روزها چه چیزهای به یادشان مانده است. هم تلویزیون نشون داده بودن که هم گلای آدم اومدن، هم در گردن هیکل بند زدن، کشیدن، رموندنش در زمین بالاش در بعد سیمبل زدن، هر کاربار دیگه احمقی کردن. خیلی واقعا برچیدن هیکل لنین در هر کشورهای دیگر نیز اتفاق افتاد، اما با این شیوه که در تاجیکستان عملی کردند یک شیوه بگیریم نادرست بود، زیرا هرچی نباشد هرچند من اندیشه های دموکراتی دارم، مردم سالاری دارم، اما با شیوه کندن، شکستن و بالای او رقص و بازی تشکیل کردن فکریم یک سیناریو بود
و دست چپ پیش همخی کردگی بودن، همون در یادم هست. بعد از وای سکولپتوری وای موندن، فردوسی موندن، بسیار بازه بود، با حشمت بود. بعد وایم گرفتن من اسماعیل سیمونون و یا افتانده یک کاروی ناشایسته کردن. برای همین این خیلی کردن لازم نبود به فکر من. درستش چی بود؟ درستش گرفته یگون دیگر طرف برده موندن در کل. من رسیه حوزه همین خیلی کرد که همین هیکل لنین بود در دوشنبه یا نه؟ عموما معلومات درباره این ندارم. دیروز در امریکا روزنامه‌نگاران امکان پیدا کردند که از نخستین تماشابینان آثارخانه هالیوود شوند. اکادمی سینمای هالیوود آثارخانه تشکیل کرده‌اش را مهمترین آثارخانه کینو می‌نامد که درهای خود را برای هوادارانش آخر همین ماه باز خواهد کرد. همکارم شهلای گلخواجه گزارش می‌دهد. ستاره هالیوود توم هنگس 21 سپتامبر با آوردن اقتباس از فیلم پرآوازه جنگ‌های کیهانی آثارخانه نوی سینما را در لس آنجلس باز کرد. این آثارخانه با تشبوس اکادمی سینما نهادی که جایزه اسکار را تقدیم می‌کند تشکیل شده است. مؤسسه در دو بینای با مساحت عمومی 28,000 متر مربع جایگیر شده است. در داخل آن بعضی آثار مقدس‌ترین هالیوود به مانند کفش از فیلم کشور معجزه‌ناک آز، چانه شهروند کین، سری ترمیناتور و اولین نسخه دروید R2-D2 از سلسله فیلم جنگ‌های کیهانی را دیدن امکان دارد. تالارهای نیز هستند که به کارگردان‌ها استیون اسپیلبرگ، جورج لوکاس و سپایک لی بخشیده شدند. همچنین دو کینوتئاتر دیگر نیز در این آثارخانه گنجانیده شده است. با وجود این بایگری‌ها، هالیوود سال‌های زیاد آثارخانه خود را نداشت. برای لس آنجلس داشتن نمایشگاه دستاوردها مهم است. ما می‌دانیم که فیلم‌آفری در تمام جهان هست و این فیلم‌های خوبند، ولی ما در هالیوودیم و در قیاس با دیگران این یک آثارخانه اصیل است. بنیاد آثارخانه سال 2012 شروع شده، طبق نقشه باید سال 2016 افتتاح می‌یافت، اما گشایش آن با سبب‌های گوناگون چند مرتبه به تأخیر افتاد. در این مدت به آثارخانه چند تالار نو از جمله بخشیده به حرکت میتو و حقوق زنان هنرمند اضافه گردید. تماشای عمومی آثارخانه از روز 30 سپتامبر امکان پذیر می شود. نرخ بلیط $25 مقرر شده است. طلبگاران تا حد زیادند که حتی در فروش آنلاینی بلیط مشتریان باید نوبت پایند. و حالا یک خبر تازه که چند ساعت پیش به دست ما رسید. دادگاه روسیه پسری سید قیام‌الدین غازی، یک روحانی شناخته، در دوره جنگ داخلی تاجیکستان را آزاد کرده است. برکت الله غازی وی 35 ساله ماه اوگوست سال روان با طلب تاجیکستان در شهر قزان دستگیر شد. او را مقامات تاجیکستان به برانگیختن کینه و عداوت مذهبی متهم کرده در جستجوی بین المللی قرار داده بودند. خویشاوندان برکت الله گفتند از بس که مقامات تاجیکستان بر اساس مقررات روسیه در مدت 40 روز درخواست استرداد را نفرستادند، او را از بازداشتگاه رها کردند. دادستانی تاجیکستان همچنین برکت الله غازیف را به خیانت به وطن متهم کرده و گفته است که او گویا در شبکه‌های اینستاگرام عقیده مذهبی شیعه را ترغیب می‌کرده است. خود سید قیام‌الدین غازی سال 2017 در تاجیکستان به 25 سال زندان محکوم گردید و 2 سال بعد در آشوب در زندان شهری وحدت تاجیکستان کشته شد. و بیننده ارجمند، وقتی برنامه اخبار آزادی اینجا به پایان میرسد. تشکر از شما که تا این لحظه ها با ما بودید. خبر و گزارش های دیگر را در سامانه رادیو آزادی www.azadi.org بخوانید و در صفحه آزادی ویدیو در شبکه اجتماعی یوتیوب ببینید. تا ملاقات بعدی، خدا نگهداری شما.